سوال میکنم عزیز یک تماشابین از من خواهش کرد که همون درباره تربیه زید ابن ثابت و تاجیکی بگم. زید ابن ثابت این پسرخوانی بگیم پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلام بودن. پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلام این زید رو کلام کرده با وی رساندگی بنده خودشان. با یک روز زید گفت که زید بچه‌م به نزدیک رفته که صحابی رو فرد. کدام صحابی؟ ابوبکر صدیق رو کرد که بیا عمر رضی الله عنه نمیرم گفت زید طرف پیغمبر نمیرم گفت خست رفت. چقدر کودک گپ چی میکنه کو سرکش میکنه و گپ گوش میکنه خیلی طرف پیغمبر سلام نرفت از پسش چند لحظه گذشت بعد برام که با جوروش بوز کیسه اومد دست به سر کیفشم خیمون این خیمون دست سر کیفش گفت که با تبسم گفت طرفش که آیا میروی گفت خیرات کنی کی رو فلانی رو با تبسم گفت جنگش نکرد ستیزش نکرد سیاستش نکرد با خنده گفت میروی خیرات کنی گفت که بله میروم پیغمبر ما صلی دیدین چه فرزند مساکی با فرزندی قبول کردگی چه رفتار میکرد تصور کنید که با فرزند خودشان چه رفتار میکردن برای این ما فرزندا رو نباید که بزنیم مثلا که مشک کنیم بترسونیم حتی یک عالم اسلام میگه که مادر به طرف کودک باید چشمش علا کدا نگاه نکنه که وقتی کودک چشم علا کدا نگاه میکنه کو میترسونه کودک با واسه چشم مادر در کودک جین میداره با واسه چشم مادر در کودک جین میداره برای این مادر عزیز کسی که برای تماشا هستین کودک میداره داشته باشین کودکتون چشم علا کدا نترسونینشون مهربونیش کنین دوست داریش کنین اچونش کن مثلا چیزی که میگه بگو مثلا که نیست شرایط بگین نمیتونیم خریده شرایطش میخریم تا بگینش که خیر که بعد مثلا که خیر که بعد نکه کودک استاد فهمونیم میگه چیزی که تو در کار ما هم چه میخریم چیزی که تو در کار نیست تو نمیخرم برای تو کودکش باید بفهمونی ما همین فرضاً میگیم چیزی که در کاره تا همون رو میخریم چیزی که در کار نیست نمیخرم چیزی زیادی که چی در کار چیز زیادی برای که در آیت قرآن اومده که اسراف کاری نکنین که اسراف کارا برادر شیطانن برای فرزند چیزی که میخواد باید نخریم چیزی که لازم است باید بخریم ابو برای چیزی که میگه بخریم چشممون رو باید الان نکنیم که با واسه چشم علای مادر در کودک تصور میکنیم جین میدارم بوده اینا با علمای هم رقه خانه و جیم رو میگه دیگه تماشا کنه در کانال عربستان تماشا کنه من معلومات گفته بدم یعنی کم خالی کودکتون این ویدیو مجموعه است بونه که ویدیو تو مجموعه است گوش خرم مجموعه خاصه با ویدیو منجم شوخی تاجیکی گوش خرم مجموعه خب من خیلی همتون عزیز برای همین کودکتون احتیاط کنید کودکتون نزنید و کودکتون چی بگن آینده شما هستن خب کودکتون امانت از نزد الله تعالی در شما هسته خواه دختر باشه خواه پسر پدر و مادر امانت نمیباید خیانت که در قیامت ما جواب میتیم نزد خداوند یک کودک از ترس مادر بیمار شد یک کودک ای زدن مادر بیمار شد یک کودک مثلا که ای ترس مادر مثلا که پدر مادر بد میدگی شد از کودکایی را که میزنن کلام که میشن پدر مادر رو بد میبینن خیلی هم هسته برای کودک زدن در کار نیست اینا من خودم گفتم اینا مرا پدر مادرم نزده بودن چیکار نکرده بودن در کجایی که نگشتم در مسکو 2 سال زندگی کردم در سودان 5 سال بعد 7 سال بعد 7 سال گشتم اومدم از پدر مادرم بله برای همین مادری که پدر مادری که فرزند نزده کلام میکنن او میگرده با اونو میبیه گشته میبیه برای میگن که هیچ مهنت بی‌راحت نیسته این چون دستوره ایزا زلزل با هم آیت قرآن با بیاتون میارم که نیکو در آیت آخرش کسی ذره نیکی کنه خدا باور میگردن کسی که ذره بدی کنه خدا باور میگردن تصور میکنید پدر مادری که کودک با مثلا مهر کلام میکنه نزده او به هر راه یاردمش به پدر مادر میرسونه یا که در بر پدر مادر میایمیسته یا که در دوری هم که باشه مثلا که پولی مالی یاردمش میرسونه خش پدر مادر دور نمیگیره هیچ وقت برای همین کوشش کنید پدر مادر رو که فرزنداتون نترسونین نلرزونین گفتیم تاجیکو به سرشو داد نزنین داد میزنی عصبی خودتون ویران میکنه عصبی کودک ویران نمیشه و عصبی خودتون ویران میشه خیلی داد میزنی و عصب میزنی که تو رو عصبی آدم بعد زور میوه بعد چی میشه فشاری آدم بلند میشه بعد برای کوی میگن که میشه که اینفکت شوه رکوی خونگرد دل وایشه کافه میشه که اینسولت میشه انسان وقتی داد میزنه گردش خون تیز میشه و قفز میشه رس میمونه برای این خود داد و وای نکنه به سر یگان کس نه به سر کودکتون نه به سر همسراتون
دودوی نکنین. پیغمبر صلی میگه که در حدیث صحیحشون امام بخاری که بهترین شما کسانی میباشن که در عائلهشون بهترین میباشن. این نسبت مردها اومده. پیغمبر میگه بهترین مرد کسی است در امت من که امت اسلام ده که بهترین در عائلهش میباشد. مادرانی که التماس آخر مادرها هستن که قهر غضب شوهر کودک میگیرن نکنین. خیلی قهر غضب قتیشوت میگن کنین قتیشوت میشین که بتون نصیحتون حل کنین. کودک چی دایجا چی گناهگوره کودک ایده جنگشون گناهگور نیست. جنگ زن شوختون حل کنین. با قهر شوهر تا کودک میگیری کودک نگیری. خاصه زنانی که قهر شوهر کودک میگیرن. خب لایک و подписаться و فراموش نکنید.